سلام به همگی، مریم حبیبی هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. امروز آموزش این کیک ساده و بسیار خوشمزه رو داریم که برای درست کردنش نیاز به ترازو نداریم. همونطور که میبینید بافت این کیک فوق‌العاده نرم و پنبه‌ایه. یه دستور کیک سریع و آسون که خیلی زود و راحت و بی دردسر آماده میشه. پس بریم تا با هم درستش کنیم. برای درست کردن این کیک خوشمزه ابتدا 3 عدد تخم مرغ رو در ظرفی میریزم و کمی نمک. حالا 12 قاشق غذاخوری شکر اضافه میکنم. من تخم مرغ ها رو قبل از اینکه کیک رو درست کنم از یخچال بیرون آوردم تا به دمای محیط برسه و بعد ازشون برای درست کردن کیک استفاده میکنم. برای از بین بردن بوی تخم مرغ هم از مقداری وانیل استفاده میکنم و به مواد کیکمون اضافه میکنم. با همزن برقی حدوداً 2 تا 3 دقیقه هم میزنم تا مخلوط تخم مرغ و شکر به این صورت کرمی رنگ و هجیم شه. وقتی مخلوط تخم مرغ و شکر به این حالت رسید، موقع اضافه کردن روغن هست. برای این کیک از 12 قاشق غذاخوری روغن مایع استفاده می کنم و به مواد کیکمون اضافه می کنم. حالا 12 قاشق غذاخوری شیر هم میریزم و به مایع کیک هم اضافه میکنم. دوستان، آموزش های متنوعی از انواع کیک های ساده، آسان و بسیار خوشمزه داخل کانال هست. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و عضو کانال شید. فراموش نکنید زنگ رو هم بزنید تا اگر ویدیوی جدیدی گذاشتم مطلع شید. برای خوش عطر و طعم شدن این کیک من از رنده پوست 1 عدد لیمو و همینطور آب نصف لیمو استفاده می کنم و به کیک اضافه می کنم. با همزن برقی کمی هم می زنم تا همه مواد به خوبی با هم ترکیب بشن. حالا همزن رو خاموش می کنم و کنار می زارم. برای درست کردن این کیک به 12 قاشق غذاخوری آرد هم احتیاج داریم. من 12 قاشق غذاخوری آرد رو به همراه 1 قاشق غذاخوری سرخالی بیکینگ پودر داخل الک میریزم و الک میکنم و به مواد کیکمون اضافه میکنم. برای درست کردن این کیک همونطور که دیدید از 12 قاشق غذاخوری شکر، 12 قاشق غذاخوری روغن، 12 قاشق غذاخوری شیر و همینطور 12 قاشق غذاخوری آرد استفاده کردیم. این کیک معروف به کیک 12 قاشق هست که یکی از کیک های معروف ایتالیاییه. حالا با همزن دستی خوب هم میزنم تا آرد با بقیه مواد کیکمون به خوبی مخلوط بشه و مایع کیکمون به این صورت کاملا صاف و یک دست بشه. برای این کیک من از قالب به قطر 20 سانتی متر استفاده می کنم. کف قالب رو کاغذ روغنی انداختم و دور تا دور قالب رو با کره چرب کردم. حالا مایع کیک رو داخل قالب می ریزم. روی اون رو صاف می کنم. قالب رو چند ضربه به سطح میزنم و بعد اون رو در فر از قبل گرم شده در دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 35 تا 40 دقیقه قرار میدم تا کیک کاملا بپزه. بعد از این زمان کیک خوش رنگ و خوش طعم ما آماده است. صبر میکنم تا کمی خنک شه و بعد کیک رو از قالب جدا میکنم. من روی کیک رو کمی عسل رقیق شده میزنم و بعد با مقداری ترافل رنگی تزیینش میکنم. پیشنهاد میکنم این کیک فوق‌العاده خوش عطر و طعم رو درست کنید و در کنار دوستان از خوردنش لذت ببرید.
امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید، نظراتتون رو در کامنت ها بنویسید و برای دیدن آموزش های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید.